عرض سلام و خسته نباشید خدمت همه دانشپذیران آکادمی تحلیل آماری ایران، عزیزانی که هم تو کلاس ها ما رو دنبال میکنن، تو کلاس هامون حضور دارن، و عزیزانی هم که به تازگی به کانال پیوستن. قبلش حتما برای اینکه انگیزه ایجاد بشه ما ویدیوهای جدید تولید کنیم ازتون میخوام که کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید مثل همیشه. خدمتتون عرض بکنم که با یه آموزش کوتاه ولی بسیار مهم، یعنی به همون اندازه که کوتاهه، زمانی رو که شما برای خوندن یک مقاله میذارید اون رو هم بسیار کوتاه میکنه. میخوایم با وبسایت یا بهتر بگم هوش مصنوعی آشنا بشیم به نام اسکالرسی. قبلا توی کلاس ها صحبتش رو کردیم، توی کلاس کیفی یا کلاس پروپوزال نویسی SEM و غیره. این بار برای اینکه همه عزیزان آشنا بشن اینجا معرفیش میکنیم. اسکالرسی در حقیقت برای این پدید اومده که ما بتونیم صدها ساعت در زمان خودمون صرفه جویی کنیم. حالا میبینیم چرا. مورد بعدی به خاطر اینکه بتونیم یادداشت برداری درست بکنیم. از مقالات. سوم اینکه این یادداشت برداری ها رو به شکل فلش کارت در بیاریم. الان میپرسید ماجرا چیست؟ ماجرا اینه که به هر حال ما نمیتونیم کتمان بکنیم که وقتی داریم روی حوزه‌ای فعالیت میکنیم، مثلا من تصور بکنید قصد دارم بیام یک مقاله کمی چاپ بکنم و تمام اصول این رو رعایت بکنم. قبلا راجع به این صحبت کردیم. حالا چه بخشهایی داره با این کاری نداریم فعلا. طبیعتاً همه شما بر اساس تجربیاتتون و همچنین فیلم هایی که قبلا خدمتتون ارائه کردیم، سرچ حرفه‌ای چجوری از پایگاه های در واقع مشهوری مثل وب آف ساینس و اسکوپوس ادبیات نظری خودتون رو بگیرید، با حجم عظیمی از مقاله ها مواجه هستید. تصور بکنید مثلا ما با نرم افزاری مثل پابلیش آرپرش که قبلا آموزشش رو دیدید نزدیک 500-600 تا مقاله رو به این صورت اطلاعات استنادیش رو دریافت کردیم و حالا از بین این 500-600 تا میخوایم 20 یا 30 مقاله رو به عنوان مقالات بیسمون، مقالات پایمون، مقالاتی که مبنای پژوهشی ما رو تشکیل میده استفاده بکنیم. مثلا فرض بکنید این کار اینا رو میخوایم به دقت یادداشت برداری بکنیم تا بتونیم در قسمت‌های مختلف نگارش پایان نامه یا پروپوزالمون یا مقالمون استفاده بکنیم. مشکل اینه که همیشه سوال این میشه که کجای مقاله رو بخونیم، چه قسمت‌هایش اهمیت پیدا میکنن، چجوری از یک مقاله علمی معتبر یادداشت برداریم. به عنوان مثال من میتونم به عنوان یک دانشجوی خوب، یک محقق خوب برم و ابسترکت یک مقاله رو در واقع بخونم، اما وقتی به تصور بکنید قسمت introduction یا مقدمه مقاله میرسم، یا تصور بکنید وقتی من دنبال
یافته های اصلی هستم یا بحث یک مقاله برای من دارای اهمیت هست و حجمش بسیار زیاده یا محدودیت های اون صاحب اهمیت و دیگه. طبیعتا اینا باید یادداشت برداری بشه، کم هم نیستن. یه دفعه میبینی مثلا 5 صفحه مقدمه شماست، یافته های کلیدی رو نمیدونی از کجا برداری، چه روش های استفاده شده، چه میدونم جامعه و نمونه ما چیا هستن. ما همه این بخش ها رو باید خلاصه بکنیم، نه برای همه کارها، لااقل برای 20 تا کاری که میخوایم استفاده بکنیم. و توی مقالمون، توی پایان ناممون، توی خدمتون عرض بکنم که پروژه هامون استفاده بکنیم. چطور باید من حالا حداقل 20 تا مقاله رو تلخیص بکنم، خلاصه بکنم، نکات مهمش رو بردارم. ساعتها وقت میبره. اینجاست که اسکالرسی شما رو کمک میکنه. تو توضیحات خودش هم در واقع به همین اشاره کرده که با این حجم میلیونی از مقالاتی که هر روز منتشر میشن و این رقابت فزاینده‌ای که بین محققین وجود داره، چطور میشه با زمان کمتر بهره‌وری بالاتری رو ما داشته باشیم، کارایی بیشتری داشته باشیم. اسکالرسی در حقیقت یک وبسایته، یک وبسایت که ما رو بسیار کمک میکنه. اما این وبسایت به شکل، میتونیم از وبسایت هم استفاده کنیم، اما اگر این رو به شکل افزونه بتونیم نصب بکنیم روی کروم خودمون، به شکل اکستنشن یا پلاگین نصب بکنیم، اون موقع وقتی داریم توی پایگاه ها سرچ میکنیم و به مقاله ارزشمند دست پیدا میکنیم، همونجا میتونیم این مقاله رو به سرعت خلاصه سازی کنیم و از همه مهمتر این خلاصه ها رو به شکل یک سری فلش کارت در بیاریم و این خروجی رو در نهایت در قالب ورد یا خدمتون عرض بکنم PDF یا پاور یا غیره تبدیل بکنیم. بنابراین بسیار ما رو کمک میکنه. با هم بریم نصب این نفس و افزونه چجوری کار کردن باش و نتیجه خارق‌العاده‌ای که به ما میده رو نگاه بکنیم. خب تصور بکنید من دارم روی مثلا کیفیت خدمات حمل و نقل عمومی کار میکنم و بحث تبلیغات شفاهی اون، بعد به یه مقاله برمیخورم. مقاله مثلا مال سال 2023 هستش، دارید میبینید، و به نظرم مقاله چکیده رو میخونم، به نظرم مقاله خوبی میاد. نگاه میکنم، اینتروداکشن رو میبینم، چه منابع بروزی استفاده کرده، لیتریچر ریویوی اون، نمیدونم مطالعه در مورد چه موردی، متغیرهای اون چیا هستن. میرم پایین، متدولوژی رو یا نگاه میکنم و احساس میکنم که این مقاله با خوندن چکیده میتونه یا مدلش یا موارد دیگه که توی کلاس بارها بحث شده میتونه به من کمک خوبی بکنه. خب من خلاصه ای از این مقاله طولانی رو میخوام و میخوام این خلاصه نظم داشته باشه، ترتیب داشته باشه که 20 تا 30 تا مقاله مثل این رو اگر داشته باشم بتونم خودم یک کار مستقل بنویسم. چی کار باید بکنم؟ آیا من باید بشینم ذره ذره اینها رو ترجمه بکنم و بعد برداشتم رو از این مقاله بنویسم؟ اینجاست که اسکالرسی میخواد ما رو کمک بکنه. قاعدتا ما این مقاله رو میتونستیم دانلود بکنیم و با کروم بازش بکنیم، یا همینجا هم این افزونه میتونه به ما کمک بکنه. چجوری این افزونه رو نصب بکنیم؟ برای نصب افزونه شما براوزر کرومتون رو باز کردید. همه بلد هستن ولی ممکنه برای دوستانی که ندونن
یک توضیح کوتاه میدم. میرید روی این علامت 3 نقطه، این رو میزنید، میرید روی گزینه ستینگ رو میزنید، میایم روی سمت چپ قسمت ستینگ، اکسسیبیلیتی رو میزنیم و بعد کلیکی که باید بکنیم اد کردن یه اکسسیبیلیتی، گزینه آخری که اینجا هست رو کلیک میکنیم و راه های دیگه هم هست البته هست برای که وارد این صفحه بشیم. افزونه های بسیار زیادی اینجا هست، اما من دنبال افزونه اسکالرسی هستم، اونو میگردم که پیدا بکنم. اسکالرسی رو می نویسم اینجا، اسکالرسی نوشته میشه و چند تا افزونه میاد اینجا. این اولی مخصوص خلاصه سازی یا سامرایز کردن پیپر ها و مقاله ها هست و کمکتون میکنه که به صورت فری چندین مقاله رو انجام بدید. اگر هم بخواید گسترده استفاده بکنید خب بعد هزینه پرداخت بشه. به هر حال من این رو تیک میزنم، این صفحه باز میشه. شما حالا این به صورت فارسیه، به صورت انگلیسی هم میتونه بنویسه add to Chrome یا افزودن به کروم رو انتخاب میکنید و پنجره باز میشه و برای که شما مطمئن باشید که میخواید این اکستنشن یا افزونه رو اضافه بکنید، گزینه add extensions رو میزنید. به مجموعه اکستنشن های شما این اضافه میشه. ممکنه بگید که آقا من بستم رفتش، خب طبیعیه. توی افزون قسمت افزونه های اکستنشن شما باید زحمت بکشید این علامت رو بزنید و برید و افزونه مربوطه رو پین بکنید. الان افزونه به مرورگر من اضافه شده. من برمیگردم به قسمت مقاله خودم. بقیه افزونه هایی هم که بعداً خواهیم گفت و نحوه کارش رو به همین صورت هستش. وارد صفحه مقاله میشم. مقاله اینجا موجوده با این فرق که افزونه اسکالرسی اینجا به براوزر یا مرورگرم اضافه شده. همه عزیزان میدونن که بسیاری از افزونه ها رو باید اصطلاحاً لاگین کرد و حساب کاربری اونجا باز کرد. من قبلا این کارو کردم، اما اگر شما افزونه رو زدید و از شما خواست که با حساب گوگلتون عضو در اون بشید، حتما این کار رو انجام بدید، چون بعضی وقتا این سوال پرسیده میشه که آیا من حسابم رو وارد کنم، ایمیلم رو وارد کنم. بله، من اسکالرسی رو میزنم چون قبلا حساب رو باز کردم. داره خلاصه سازی مقاله رو انجام میده. یه اندکی وای میسیم، مقاله هم طولانی هست. خب کار انجام شد. در چند ثانیه میبینیم که چقدر زیبا برای ما اومد و این فلش کارت های خلاصه شده رو آماده کرد. قبل از اینکه خروجی رو بخوایم دانلود بکنیم یه نگاهی میندازیم به قسمت ها، میبینیم که مفاهیم کلیدی رو اینجا میبینیم، کلید واژه های کلیدی که تو اون استفاده شده که طبیعتا فرق دارن با کلید واژه‌های خود مقاله، از دل مقاله بیرون کشیدتشون. قسمت چکیده رو میبینیم، فوق‌العاده است. اینا رو میتونید تو مقالاتتون استفاده کنید. جاهای مهم اون رو انتخاب کرده، یعنی شما وقتی بخواید استفاده بکنید طبیعتا باید این قسمت هایی که انتخاب شده اینها رو ببرید و کپی بکنید و بعدم پارافرایز بکنید.
داریم میبینیم دیگه بازم تعداد در واقع افرادی که توی کار شرکت کردن، عنوانش، بعضی از منابع مهم، اینها رو ما داریم اینجا مشاهده میکنیم. من حالا به سرعت این فلش کارت ها جاهای مهم مقاله رو هایلایت کرده، منابع مهم اون رو انتخاب کرده و به صورت ببینید چقدر جذاب نوشته اینها رو، یعنی قسمت های مهم مقاله رو به صورت هایلایت شده این نکات رو نوشته، داریم مشاهده میکنیم. باز من میبندم، خلاصه ای از کار رو میبینیم. از خلاصه اینترودکشن فوق العاده است، قسمت اهداف، متد ها، یعنی خودتون میخواستید اینا رو بنویسید ساعت ها زمان میبرد. حرفی که تو کلاس میگیم داره میگه من از نرم افزار جیپ هاور برای سمپل سایز، چیزی که گفتیم اگر استفاده نکنید و از فرمولای سرانگشتی مثل کوکران و کرسی مورگان و امثال استفاده بکنید، کار در واقع دور انداختنی میشه. ریزالت، نتایج، دیسکاشن، خلاصه دیسکاشن، کانکلوژن مشاهده میشه. خدمت شما قسمت های بعدی هم هست که میشه، چون من نمیخوام ویدیو خیلی طولانی بشه، داریم میبینیم فول تکست مقاله جاهایی که انتخاب کرده، اینترودکشن جاهایی که هایلایت کرده. خدمت شما بگم که متد ها رو میبینیم، به سرعت میخواید ببینید چه متدی استفاده شده، دارید مشاهده میکنید، نرم افزارش، ریزالت، نتایج، اطلاعات دموگرافیک، دیسکاشن، چه بحثایی از اینجا برداشته و لیمیتیشن، همه اینا به شکل فلش کارت برای شما قرار گرفته. و از همه مهمتر که خیلی کمک میکنه به شما وقتی مقاله یا مقالات بیستون رو ببینید، بخش رفرنس های اون به صورت جدا میتونید اینا رو منتقل بکنید یک جا به نرم افزار زوترو یا مندله که دورهاشون رو قبلا توی آکادمی گذروندید. اما حالا تصمیم میگیرید تمامی این قسمت های فلش کارت شده رو دانلود بکنید، یه جایی برای خودتون داشته باشید، بعدا خواستید ترجمهش بکنید یا هر چیز دیگه ای. همین الان یک سوال رو پاسخ بدم که بعضیا میگن که میتونم برای کار فارسی هم استفاده کنم. عزیزان، همون داستان همیشگی، تمام اسناد دنیا، کتاب، مقاله، هر چی که در نظر بگیرید در ورد نوشته نمی شود. این مقالات همشون با زبان تک، یعنی با نرم افزار لیتک نوشته می شوند. اصلا گسترش تمام این هوش‌های مصنوعی به خاطر اینه. و مقالات ما متاسفانه چون با ورد نوشته میشن و بعد از اون پی دی اف گرفته میشه، اون پی دی اف واقعی نیستش، بنابراین نتیجه درستی از کارهای فارسی به ما ارائه نمیکنه. به هر حال من قسمت دانلود رو که بزنم میبینم عالیه، من میتونم این رو به صورت ورد دانلود بکنم، به صورت پاورپوینت دانلود بکنم. من ورد رو انتخاب میکنم و میگم که یه اکسپورت برای من به صورت ورد دانلود بکن، ویژگی جدیدیه که اضافه کرده به اون و میتونم اون رو ببینم. این قسمت هم همه گزینه ها رو باز میکنه و یا همه اونها رو میبنده. به هر حال من ورد رو انتخاب کردم و خروجی رو دانلود رو میزنم و اتفاقی که میفته اینجا میبینیم که یک فایل داکس ایجاد شده، یک فایل ورد، بازش میکنم و نتیجه فوق العاده است، بی‌نظیره. من اینو یکم بزرگترش بکنم تا شما ببینید عنوان مقاله، نویسنده ها، چه سالی، یه خلاصه از همه فلش کارت هایمون رو اینجا در واقع به صورت خلاصه نوشته. چه تعداد افراد شرکت کردن، قسمت هایلایت ها رو اینجا جذاب آورده، بی‌نظیر کیف میکنه. نتایج، کانکلوژن، دیسکاشن، همجوری که هر چیزی رو که دیدید، متد ها، همه اینها رو میتونید ببینید. یعنی در نهایت اون 24-5 صفحه مقاله رو اومده خلاصه کرده و شما لازم نیست همه این بخش ها رو نگاه بکنید. یه موقع خوندن هایلایت این کفایت میکنه، یا مثلا متد اون رو میخواید بدونید برای کار متا انالیسیس، نمونه گیریاش،
نتیجه گیری، گپ ها، لیمیتیشن، همه چی موجود هستش. امیدوارم استفاده خوب بکنید از این کارا. مثل همیشه کارهای درجه 1 بنویسید. سابسکرایب یادتون نره. از خانم دکتر میرالماسی هم خیلی تشکر میکنم که کمک میکنن این ویدیوها آماده بشه و آپلود بشه. پس فراموش نکنید سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون باشه.